به نام خالق هستی، لنگویج بادی، زبان بدن، فصل سوم، جادوی لبخند و خنده. چه چیزی باعث می شود که این تصویر به یکی از مقاومت ناپذیرترین نمادهای جهان تبدیل شود؟ منظورم لبخند است. باب به آن طرف اتاق نگاه کرد و چشمانش بر روی دختری سبزه و جذاب خیره ماند. به نظر می رسید که او به باب لبخند می زند. باب هم بدون فکر کردن به سرعت از اتاق عبور کرد و مکالمه ای را با او آغاز کرد. به نظر نمی رسید که آن دختر زیاد حرف بزند، اما هنوز هم به او لبخند می زد. بنابراین باب ادامه می داد. یکی از دوستان باب به سمتش آمد و به آرامی زیر لب گفت: بیخیال شو باب، اون فکر میکنه تو احمقی. باب مات و مبهوت ماند، اما آن دختر هنوز هم لبخند میزد. باب مانند بیشتر مردان از تأثیر منفی لبخند با لبهای بسته به گونه‌ای که دندانها دیده نشود آگاه نبود. مادر بزرگها اغلب به بچه ها می گفتند که هنگام ملاقات با افراد جدید چهره‌ای شاد داشته باشند، لبخند بزرگ بزنند و دندانهای سفید مرواری خود را نشان بدهند، زیرا مادر بزرگها به صورت شهودی می دانستند که این کار واکنش مثبتی در دیگران ایجاد می کند. اولین مطالعات علمی ثبت شده در مورد لبخند زدن در اوایل قرن 19 انجام شد، زمانی که دانشمند فرانسوی گیلیام دوشن از تشخیص و تحریک الکتریکی برای تشخیص لبخند واقعی و سایر لبخندها استفاده کرد. او از سر کسانی که با گیوتین اعدام شده بودند برای تجزیه و تحلیل نحوه عملکرد عضلات صورت استفاده کرد. او عضلات صورت را از زوایای مختلف کشید تا فهرست بندی و ثبت کند که هر کدام عضلات باعث انواع لبخندها می شوند. او دریافت که لبخندها توسط دو مجموعه عضلانی کنترل می شوند: عضلات اصلی گونه که دو طرف صورت هستند و به گوشه های لب متصلند و ماهیچه های دور چشم که چشم ها را به عقب می کشند. عضلات گونه دهان را به عقب می کشند تا دندان ها نمایان و گونه ها برآمده شود، در حالی که ماهیچه های دور چشم ها را باریک می کند و باعث چین و چروک های دور چشم می شود. شناخت این عضلات اهمیت دارد، زیرا ماهیچه های اصلی گونه به صورت خودآگاه کنترل می شوند. به عبارت دیگر، آنها برای تولید لبخندهای مصنوعی یا لذتهای ساختگی استفاده می شوند تا فرد صمیمی و مطیع به نظر برسد. عضلات دور چشم و داخل چشم به طور مستقل عمل می کنند و احساسات واقعی یک لبخند حقیقی را نمایان می کنند. بنابراین اولین مکان برای بررسی لبخندی صادقانه نگاه کردن به خطوط و چین و چروک های دور چشم است. یک لبخند طبیعی چین و چروک های خاصی دور چشم را ایجاد می کند. افرادی که صادق نباشند فقط با دهان خود لبخند می زنند. در لبخندی خاص از لذت تنها گوشه های لب کشیده نمی شوند، بلکه عضلات اطراف چشم هم منقبض می شوند، در حالی که لبخندی که حاصل از لذت نباشد فقط شامل لبهای خندان است. دست دادن عرفات رابین. تصویر زیر نشان می دهد که نخست وزیر فقید اسرائیل اسحاق رابین و رئیس جمهور فلسطین یاسر عرفات در سال 1993 در کاخ سفید دست می دهند. این تصویر نگرش های جالبی آشکار می کند. در واقع رئیس جمهور کلینتون به دلیل موقعیت باز در وسط آنها، قد بلندتر و حالت دستها باز و کف دستها باز، شخصیت کلیدی این عکس است. لبخند نصف نیمه کلینتون نشان دهنده مهار احساس یا ساختگی بودن آن است. اسحاق رابین سمت چپ از روش دست دادن خشک و محکم استفاده می کند تا در برابر عرفات که تلاش می کند او را به جلو بکشد
مقاومت کند. در این تصویر معروف هر دو مرد پاهای خود را محکم روی زمین نگه داشتند و سعی می کنند تا دیگری را از قلمرو خود بیرون بیاورند. اسحاق رابین موقعیت قدرت در سمت چپ تصویر را به دست آورده و از روش دست دادن خشک و محکم استفاده کرده و به جلو خم شده تا عرفات را از حریم شخصی خود دور کند، در حالی که عرفات کاملا صاف ایستاده و سعی بر مقابله با وی دارد. دانشمندان می توانند با استفاده از سیستم رمزگشایی حرکات صورت لبخندهای حقیقی را از لبخندهای مصنوعی تشخیص دهند. این سیستم توسط پروفسور پال اکمن در دانشگاه کالیفرنیا و دکتر والاس ویفرین از دانشگاه کنتاکی ابداع شد. لبخندهای واقعی توسط بخش ناخودآگاه مغز ایجاد می شوند، یعنی خودکار هستند. هنگامی که احساس لذت می کنید، پیام‌هایی از مغز شما عبور می کند که احساسات را پردازش می کند و باعث می شود عضلات دهان شما را حرکت کنند. گونه های شما بالا روند، چشمانتان کشیده شود و کمی چین بخورد و ابروهایتان کمی فرو برود. عکاسان از شما می‌خواهند که بگویند چیز، زیرا این کلمه عضلات اصلی گونه را به عقب می‌کشد، اما نتیجه آن لبخندی ساختگی و عکسی مصنوعی است. خطوط اطراف چشم نیز می‌توانند در لبخندهای ساختگی شدیداً ظاهر شود و گونه ها هم ممکن است برجسته شوند، به طوری که به نظر برسد که انگار چشم ها کشیده شدند و آن لبخند واقعی است. اما نشانه هایی وجود دارد که این گونه لبخندها را از لبخندهای حقیقی متمایز می کند. وقتی لبخندی حقیقی باشد، قسمت گوشتی چشم بین ابرو و مژه، یعنی همان پلک، به سمت پایین حرکت می کند و انتهای ابروها کمی فرو می رود. لبخند زدن نشانه تسلیم شدن است. لبخند زدن و خندیدن به عنوان نشانه هایی در نظر گرفته می شوند که یک فرد خوشحال است، اما هنگام تولد گریه می کنیم. از 5 هفتگی شروع به لبخند زدن می کنیم. بین 4 تا 5 ماهگی شروع به خندیدن می کنیم. کودکان خیلی زود یاد می گیرند که گریه توجه ما را جلب می کند و لبخند زدن هم ما را پیش آنها نگه می دارد. تحقیقات اخیر درباره نزدیکترین گونه‌های حیوانی به انسان‌ها، یعنی شامپانزه ها، نشان می‌دهد که با لبخند زدن می‌توان هدف خود را به صورتی عمیق‌تر نشان داد. میمون‌ها برای نشان دادن خشم خود پایین دندان خود را نشان می‌دهند و هشدار می‌دهند که می‌توانند گاز بگیرند. انسان‌ها تقریباً همان کار را انجام می‌دهند و هنگامی که عصبانی می‌شوند لب پایین را جلو می‌آورند، زیرا عملکرد اصلی آن پنهان کردن دندان‌های پایین است. شامپانزه ها 2 نوع لبخند دارند. نوعی از لبخندی آرام است که نشان می‌دهد در مقابل شامپانزه مسلط تسلیم هستند. در این نوع لبخند که به عنوان چهره وحشت زده شناخته شده است، فک پایین بازتر می شود تا دندانها معلوم شود و گوشه های دهان به عقب و پایین کشیده می شود که شبیه به لبخند انسان است. نوع دیگر چهره ساختگی است که در آن دندانها نشان داده می شود. گوشه های دندان و چشمها به سمت بالا کشیده می شوند و اصواتی شبیه به صدای خندیدن انسان تولید می شود. در هر دو مورد این لبخندها به عنوان حالت تسلیم به کار می رود. مورد اول می گوید من برای تو تهدید محسوب نمی شود، زیرا همانطور که می بینی از تو می ترسم. و نوع دوم می گوید من برای تو تهدیدی محسوب
نمیشوم، زیرا همانطور که میبینی من دقیقاً مانند یک کودک بازیگوش هستم. این همان چهره است که شامپانزه های مضطرب یا وحشت زده که ممکن است توسط دیگران مورد حمله قرار بگیرند یا آسیب ببینند از آن استفاده می کنند. عضلات گونه گوشه‌های دهان را به صورت افقی یا به سمت عقب می‌کشند و عضلات دور چشم حرکت نمی‌کنند و این همان لبخندی عصبی است که توسط شخصی استفاده می‌شود که وارد جاده شلوغ می‌شود و به سختی می‌تواند یک اتوبوس گیر بیاورد. از آنجا که چنین واکنشی ناشی از ترس است، آنها لبخند میزنند و میگویند خدایا تقریبا جانم به لبم آمد. در انسانها لبخند زدن با همان هدفی است که نخستی‌ها به آن معتقدند. لبخند زدن به فرد مقابل میگوید که شما تهدیدی به حساب نمی آیید و از آنها میخواهد تا شما را بپذیرند. لبخند نزدن بسیاری از افراد سلطه‌جو مانند پوتین، جیمز گانگی، کلیک استوین، مارگارت تاچر و چارلز برونسون نشان می‌دهد که چرا آنها همیشه بدخلق و یا پرخاشگر به نظر می‌رسیدند و به ندرت دیده می‌شد که لبخند بزنند. آنها صرفاً می‌خواستند که به هیچ وجه مطیع نظر برسند. و تحقیقاتی در مورد دادگاه‌ها نشان می‌دهد که هر طلب بخششی که با لبخند همراه باشد نسبت به طلب بخشش بدون لبخند مجازات کمتری به همراه دارد. بنابراین حق با مادر بزرگ بود. چرا لبخند مسری است؟ نکته قابل توجه در مورد لبخند این است که وقتی به کسی لبخند میزنید برای جبران کردن از هم به شما لبخند میزند، حتی وقتی هر دو لبخندهای ساختگی میزنید. پروفسور اولف دیمگر در دانشگاه اوپسالا سوئد آزمایشی انجام داد که نشان میداد چگونه ذهن ناخودآگاه شما کنترل مستقیم عضلات صورت شما را در دست میگیرد. او با استفاده از تجهیزاتی که علائم الکتریکی را از فیبرهای عضلانی میگیرد، فعالیت ماهیچه‌های صورت 120 داوطلب را بررسی کرد، در حالی که به آنها عکس‌هایی از چهره‌های شاد و خشمگین نشان می‌داد. به آنها گفته شد که در واکنش به عکس‌هایی که می‌بینند اخم کنند، لبخند بزنند و یا چهره‌های بدون احساس داشته باشند. گاهی از آنها می‌خواستند تا مخالف عکسی که می‌بینند را در صورت خود نشان دهند، یعنی هنگام دیدن لبخند اخم کنند یا هنگام دیدن اخم لبخند بزنند. نتایج نشان داد که داوطلبان کنترل کاملی بر ماهیچه‌های صورت خود نداشتند، در حالی که اخم کردن به تصویر مردی خشمگین آسان بود. لبخند زدن به آن تصویر مشکل تر بود. حتی اگر داوطلبان آگاهانه در تلاش بودند که واکنش‌های طبیعی خود را کنترل کنند، لرزش عضلات صورت آنها چنین چیز دیگری می گفت. آنها چیزهایی که می دیدند را منعکس می کردند، حتی زمانی که سعی می کردند تا این کار را انجام ندهند. پروفسور کمپل از دانشگاه لندن معتقد است که یک تورون آینه‌ای در مغز وجود دارد که بخشی از مغز که مسئول تشخیص چهره‌ها و حالت‌ها است را تحریک می‌کند و موجب عکس‌العمل فوری می‌شود. به عبارت دیگر، چه متوجه شویم یا نشویم، به طور خودکار حالاتی که می‌بینیم را کپی می‌کنیم. به همین دلیل مهم است که به عنوان بخشی از زبان بدن خود لبخندی مداوم داشته باشیم، حتی وقتی که علاقه‌ای به لبخند زدن ندارید، زیرا لبخند زدن به طور مستقیم بر روی نگرش دیگران و چگونگی واکنش آنها به شما تأثیر می‌گذارد.
علم ثابت کرده است که هرچه بیشتر لبخند بزنید دیگران واکنش‌های مثبت بیشتری نشان می‌دهند. طی بیش از 30 سال مطالعه در مورد فرایند فروش و مذاکره متوجه شدیم که لبخند زدن در زمان مناسب، مثلا مراحل آغازین وضعیت مذاکره، جایی که افراد در حال بررسی یکدیگر هستند، واکنش مثبتی در دو طرف مذاکره ایجاد می‌کند که نتایج موفقیت آمیزتر و فروش بالاتر به ارمغان می‌آورد. چگونه لبخند مغز را فریب می‌دهد؟ به نظر می‌رسد توانایی رمزگشایی لبخندها به عنوان کمکی برای بقا در مغز ثبت شده باشد، زیرا لبخند زدن اساساً یک پیام تسلیم است. زنان و مردان اجدادی ما باید می‌توانستند تشخیص دهند که آیا غریبه‌ای که به آنها نزدیک می‌شود دوست است یا دشمن، و کسانی که نمی‌توانستند این کار را انجام دهند نابود می‌شدند. وقتی به عکس بالا نگاه می‌کنید احتمالاً هیو گرانت را می‌شناسید. وقتی از افرادی خواستند تا احساسات خود نسبت به این عکس را توصیف کند، بیشتر افراد او را به خاطر چهره خندانش فردی آرام و شاد توصیف کردند. وقتی که عکس وارونه می شود، دیدگاه کاملا متفاوتی نسبت به نگرش احساسی منتقل شده به دست می آورد. ما چشمان گرانت را بریدیم و لبخندی ساختیم تا چهره‌ای وحشتناک ایجاد کنیم، اما همانطور که می‌بینید مغز شما یک لبخند را حتی در صورتی که وارونه باشد شناسایی می‌کند. مغز نه تنها می‌تواند این کار را انجام دهد، بلکه می‌تواند لبخند را از قسمت دیگر صورت جدا کند. این نشان دهنده تأثیر قدرتمند لبخند بر ماست. تمرین لبخند مصنوعی. همانطور که گفتیم بیشتر افراد نمی‌توانند آگاهانه بین لبخند ساختگی و واقعی تفاوت قائل شوند و بیشتر ما وقتی کسی به ما لبخند بزند خوشنود می‌شویم، چه آن لبخند واقعی باشد و چه مصنوعی. زیرا لبخند زدن یک حرکت خلع اصلاح کننده است. بیشتر مردم به اشتباه تصور می کنند که لبخند زدن حرکت محبوب افراد دروغگوست. تحقیقات پاول اکمن نشان داد که وقتی افراد دروغ می گویند، بیشتر آنها به خصوص مردان کمتر از همیشه لبخند می زنند. اکمن معتقد است که علت این مسئله حاکی از این است که دروغگویان فکر می کنند که بیشتر افراد لبخند را با دروغ گفتن مرتبط می دانند. بنابراین عمدتاً لبخند زدن را کاهش می دهند. لبخند یک دروغگو سریعتر از یک لبخند واقعی به وجود می آید و مدت بیشتری ادامه دارد و تقریباً به گونه‌ای است که انگار فرد دروغگو نقابی بر صورت زده است. لبخند ساختگی اغلب در یک طرف صورت قوی تر به نظر می رسد، زیرا هر دو طرف مغز سعی می کند تا آن را واقعی جلوه دهد. نیمی از قشر مغز که مسئول حرکات صورت است در نیمکره راست قرار دارد و عمدتاً پیام‌هایی به سمت چپ بدن می‌فرستد. در نتیجه احساسات دروغین صورت بیشتر در سمت چپ صورت آشکار می‌شوند. در لبخندی واقعی هر دو نیمکره مغز به هر دو طرف صورت دستور می‌دهند تا به صورت متقارن عمل کنند. وقتی فردی دروغگو دروغ میگوید، لبخند در سمت چپ صورت آشکارتر است. قاچاقچی‌ها کمتر لبخند میزنند. ما در سال 1986 توسط گمرک استرالیا مأمور شدیم تا در طراحی برنامه‌ای برای افزایش تعداد کشف قاچاق مواد مخدری که به صورت غیرقانونی وارد استرالیا می شود کمک کنیم. تا آن زمان مقامات اجرایی
قانون تصور می‌کردند که دروغگوها وقتی دروغ می‌گویند یا تحت فشار هستند بیشتر لبخند می‌زنند. تجزیه و تحلیل ما از فیلم کسانی که از آنها خواستیم تا عمدن دروغ بگویند خلاف این را نشان می‌داد. وقتی دروغگوها دروغ می‌گفتند بدون توجه به فرهنگشان یا کمتر لبخند می‌زدند و یا اصلاً لبخندی نمی‌زدند. افرادی که بیگناه بودند و حقیقت را می‌گفتند وقتی که صادقانه رفتار می‌کردند بیشتر لبخند می‌زدند، زیرا لبخند زدن ریشه در تسلیم شدن دارد و افراد بیگناه سعی می‌کردند تا مدعیان را آرام کنند، در حالی که دروغگوهای حرفه‌ای لبخندها و دیگر علامت‌های بدن خود را کاهش دادند. این همان چیزی است که وقتی ماشین پلیس پشت چراغ قرمز کنار شما می‌ایستد، حتی اگر قانون را نقض نکرده باشید، حضور پلیس کافی است تا احساس گناه کنید و شروع به لبخند زدن کنید. این نشان می‌دهد که چگونه لبخند ساختگی کنترل می‌شود و باید همیشه در همان زمینه‌ای که رخ می‌دهد بررسی شود. 5 نوع لبخند رایج. در ادامه خلاصه و تجزیه تحلیلی از انواع لبخندهای رایجی که احتمالاً هر روز می‌بینید آورده شده است. لبخند با لب‌های کشیده. در این نوع لبخند لب‌ها به صورت بسته در امتداد صورت کشیده می‌شوند تا خطی صاف ایجاد کنند و دندانها را پنهان کنند. چنین لبخندی این پیام را ارسال می‌کند: آن فرد راز عقیده یا نگرشی دارد که نمی‌خواهد آن را با شما در میان بگذارد. این لبخند مورد علاقه زنانی است که نمی‌خواهند دوست نداشتن فردی را فاش کنند و معمولاً زنان دیگر به وضوح متوجه این علامت می‌شوند، اما اکثر مردان از آن غافل هستند. لبخند یا لب‌های کشیده نشان می‌دهد که او رازی دارد و نمی‌خواهد آن را با شما در میان بگذارد. به عنوان مثال زنی ممکن است در مورد زن دیگری بگوید: او زنی توانمند است که می‌داند چه می‌خواهد و به دنبال آن لبخند کشیده‌ای بزند، اما تفکر قلبی خود را بیان نکند. من فکر می‌کنم زنی پرخاشگر و عصبی است. لبخند با لب‌های کشیدن در تصاویر مجله تجار موفقی که با آنها مصاحبه شده هم وجود دارند. من اسرار موفقیت را در اختیار دارم و شما باید تلاش کنید و حدس بزنید که آنها چه هستند. در این مصاحبه ها مردان تمایل دارند که در مورد اصول موفقیت صحبت کنند، اما به ندرت جزئیات دقیق چگونگی موفقیت خود را آشکار می کنند. برعکس آن ریچارد برانسون همیشه با لبخند گشوده‌ای دیده می شود که دندانهایش نمایان می شود و با خوشحالی در مورد جزئیات دقیق موفقیتش توضیح می دهد، زیرا می داند که به هر حال بیشتر مردم به آنها عمل نمی کنند. 2. لبخند پیچ خورده. این لبخند احساسات متناقضی را در هر طرف صورت نشان می دهد. در تصویر الف، نیمکره راست مغز ابروی سمت چپ و عضلات گونه سمت چپ و گونه چپ را بالا می آورد تا در سمت چپ صورت لبخندی به وجود آورد، در حالی که نیمکره چپ مغز همان ماهیچه در سمت راست صورت را پایین می آورد تا اخمی خشمگین ایجاد کند. وقتی که آینه ای را در وسط تصویر الف قرار می دهید تا در زاویه 90 درجه دو طرف صورت را بازتاب دهد، دو چهره کاملا متفاوت با احساسات مخالف به وجود می آورید. انعکاس سمت راست صورت تصویر
ب را پدید می آورد که پوزخندی بامزه دارد، در حالی که انعکاس سمت چپ تصویر ج تصویری با اخم خشمگینانه ایجاد می کند. لبخند پیچ خورده مختص به دنیای غرب است و فقط به عمد ایجاد می شود و این بدان معنی است که فقط می توانند یک پیام ارسال کنند. سخنان طعنه‌آمیز. 3. لبخند زدن با پایین آوردن فک. این یک لبخند تمرین شده است که در آن فک پایین می آید تا این تصویر ایجاد شود که فرد می خندد یا بازیگوشی می کند. این لبخند مخصوص افرادی مانند جوکر در فیلم بتمن، بیل کلینتون و هیو گرانت است که همه آنها از این لبخند استفاده می کردند تا واکنش‌های شادی در مخاطبین خود ایجاد کنند یا رأی بیشتری به دست آورند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.